یه جمله‌ای که از مامان باباها زیاد میشنوم اینه که وقتی میخوان خونه رو ترک کنن یا فرزندشون خداحافظی کنن به بچه میگن مواظب مامانت باش، مواظب خواهرت و برادرت باش، میخوام ازتون خواهش کنم. اگر تا حالا فکر میکردید تاثیر مثبتی داره اینو کنار بذارید. بچه‌ای که 2 سالشه و پدر بهش میگه مواظب خودت و مامانت باش، احساس مسئولیت بزرگی میکنه. احساس میکنه که یک بار سنگین رو دوششه. چطوری باید مواظب مامانم باشم؟ آیا من مسئول مراقبت کردن از مامانم هستم؟ فکر بچه مشغول میشه و نگران این هست که چطوری باید مراقبت کنم. احساس بیکفایتی، احساس مسئولیت براش خیلی بزرگه، خیلی سنگینه. این که مثلا من به بچه 5 ساله بگم مواظب خواهر یا برادر کوچیکترت باش، مواظب بابا باش، مواظب مامان باش. اشکال نداره بگیم مراقب خودت باش، ولی واقعا نباید توقع داشته باشیم که اون مراقب مادرش باشه. میتونیم مامان یا بابا بگن که من دارم میرم، مامان داره میره، بابا مراقبته، بابا هست کنارت، پرستارت هست کنارت، خاله کنارته. بهش میتونیم این امنیت رو بدیم که حتی وقتی مامان نیست به یک کسی سپرده که تو مراقبت کنه. مراقب خودت باش، اگه نیاز داشتی به من زنگ بزن. اینها رو میگیم، ولی به خاطر داشته باشیم که نگیم مراقب مامان باش، مراقب بابا باش یا مراقب خواهر برادر کوچیکترش باش. بعضی از حرفها ساده‌اند اما یک کوهی از مسئولیت رو شونه‌های کوچولوی بچه‌ها میذارن و باعث میشه که بچه در استرس و اضطراب سر کنه تا زمانی که والد برمیگرده و باید به اون پاسخ بده.